سلام، خوش اومدین به این ویدیو که قراره درباره موضوع جذاب و جالب، همونطور که از روی عنوان ویدیو دیدین، در مورد هوش مصنوعی و داستانگویی صحبت کنیم. تو این ویدیو میخوایم ببینیم که هوش مصنوعی چه تأثیری روی دنیای داستان‌ها و روایت‌ها گذاشته و چطور داره به ابزاری برای نویسنده ها تبدیل میشه. پس اگه علاقه‌مند به تکنولوژی عاشق داستان هستید، این ویدیو مخصوص شماست. قبل از هر چیز بیاین یه تعریف ساده از هوش مصنوعی یا AI Artificial Intelligence داشته باشیم. هوش مصنوعی مجموعه از فناوری هاست که به ماشین ها و کامپیوترها این امکان رو میده که مثل انسان فکر کنند و تصمیم بگیرن. امروزه هوش مصنوعی در زمینه‌های مختلفی مثل پزشکی، صنعت، تبلیغات و حتی هنر و ادبیات داره نقش بزرگی رو ایفا میکنه. حالا از طرفی دیگه بیایید نگاهی به داستانگویی داشته باشیم. داستان‌ها از قدیم الایام تا الان همیشه با انسان‌ها همراه بودن. از قصه‌های شبانه گرفته تا رمان‌های بزرگ و فیلم‌های سینمایی. داستان‌ها فقط ابزار سرگرمی نیستن، بلکه به ما کمک میکنن دنیا رو بهتر بشناسیم، احساساتمون رو بیان کنیم و حتی با چالش‌های زندگی روبرو بشیم. اما حالا سوال اینجاست: آیا هوش مصنوعی میتونه به خلق داستان‌ها کمک کنه؟ یا بهتر بگم، آیا هوش مصنوعی میتونه خودش داستان بگه؟ امروزه هوش مصنوعی میتونه با استفاده از مدل‌های زبانی پیشرفته مثل GPT داستان‌های مختلفی خلق کنه. برای مثال مدل‌های مثل GPT میتونن متنایی بسازن که تقریباً شبیه نوشته‌های انسانه. از نوشتن دیالوگ‌های یه فیلم گرفته تا خلق یک داستان کوتاه. این تکنولوژی‌ها بر اساس الگوریتم‌های پیچیده و با تحلیل میلیون‌ها جمله و کلمه میتونن متنایی رو تولید کنن که هم از نظر زبانی و هم از نظر روایی بسیار طبیعی به نظر میان. اما چطوری؟ این مدل ها به کمک داده های عظیمی که از اینترنت و کتاب ها جمع آوری شده میتونن الگوهای زبانی و نحوه روایت داستان رو یاد بگیرن. یعنی از روی نوشته های قبلی میفهمن چطور یک داستان رو شروع کنن، چطور شخصیت ها رو بسازن و چطور داستان رو به پایان برسونن. یکی از هیجان انگیزترین کاربردهای هوش مصنوعی اینه که میتونه به عنوان یک دستیار نویسنده عمل کنه. مثلا فرض کنید که شما یه نویسنده هستید و به دنبال ایده های جدیدید یا شاید وسط نوشتن گیر کردید و نمیدونید چطوری ادامه بدید. در اینجا هوش مصنوعی میتونه با پیشنهاد ایده ها یا جملات جدید شما رو از این مانع رد کنه. هوش مصنوعی میتونه ساختار یک داستان رو تحلیل کنه و به شما پیشنهاد بده که چطور داستانتون رو بهتر کنید. برای مثال، شاید هوش مصنوعی پیشنهاد بده که بهتره شخصیت اصلی داستان شما در فصل بعدی تصویر بزرگی بگیره تا داستان هیجان انگیزتر بشه. یکی دیگه از جنبه‌های جذاب هوش مصنوعی توانایی خلق دنیاهای خیالیه. این روزها تو صنعت بازیسازی و داستان‌های تعاملی هوش مصنوعی به نویسندگان کمک میکنه تا دنیاهای پیچیده و جذاب بسازن. تصور کنید هوش مصنوعی میتونه نقشه‌ها، مکان‌ها، فرهنگ‌ها و قوانین یک دنیای خیالی رو طراحی کنه و حتی شخصیت‌هایی بسازه که به تصمیم‌های شما در داستان واکنش نشون میدن. مثلا در بازی‌های تعاملی میتونید با شخصیت‌های داستان صحبت کنید و اونها با شما صحبت میکنن به طوری که انگار هر کدوم شخصیت زنده و منحصر به فردی دارن. اینها همگی با کمک هوش مصنوعی امکان پذیر شده. با وجود همه این توانایی‌ها، هوش مصنوعی هنوز با محدودیت‌هایی روبروه. اولین و مهمترین محدودیت اینه که AI واقعا مثل انسان خلاق نیست. یعنی داستان‌هایی که تولید میکنه بیشتر شبیه بازنویسی داده‌ها و اطلاعاتیه که قبلا دیده. به عبارتی هوش مصنوعی میتونه داستان بگه
ولی نمیتونه ایده های کاملا جدید و خارج از چارچوب رو خلق کنه. موضوع دیگه ای که باید بهش توجه کرد مسائل اخلاقی و حقوقیه. این سوال مطرح میشه که اگه هوش مصنوعی داستانی خلق کنه، مالکیت اون داستان با کیه؟ آیا میشه این داستانها رو به نام یک نویسنده به فروش رسوند یا باید به عنوان محصولی از AI در نظر گرفت؟ این سوالات هنوز پاسخ قطعی ندارن و در حال حاضر بحث‌های زیادی در این زمینه وجود داره. حالا به آینده بپردازیم. هوش مصنوعی در حال پیشرفت سریع و به نظر میرسه که به زودی نقش بیشتری در دنیای داستان‌ها و روایت‌ها ایفا کنه. مثلا داستان‌های تعاملی که هر مخاطب بتونه خودش با تصمیم‌گیری‌هاش مسیر داستان رو تعیین کنه. این نوع داستان‌ها میتونن تجربه کاملا جدید و منحصر به فرد به مخاطب بدن. هوش مصنوعی حتی میتونه به نویسنده‌ها کمک کنه که داستان‌های پیچیده‌تری خلق کنن و دنیای خلاقیت رو به سطح جدیدی ببرن. تصور کنید روزی برسه که هوش مصنوعی و نویسندگان به جای رقابت دست به دست هم بدن و دنیاهای خیالی فوق‌العاده‌ای بسازن که قبلا هیچ کس تصورش رو نمی‌کرد. به پایان ویدیو رسیدیم. در این ویدیو دیدیم که هوش مصنوعی چطور داره وارد دنیای داستانگویی میشه و چه فرصت‌ها و چالش‌هایی رو به وجود آورده. از تولید خودکار داستان‌ها و کمک به نویسنده‌ها گرفته تا خلق دنیاهای پیچیده و تعاملی، هوش مصنوعی داره چهره داستان نویسی رو تغییر میده. حالا نوبت شماست. نظر شما چیه؟ آیا فکر میکنین هوش مصنوعی میتونه به نویسنده‌ها کمک کنه یا ممکنه جای اونها رو بگیره؟ آیا فکر میکنید داستان‌هایی که AI خلق میکنه میتونن به اندازه داستان‌های انسانی تاثیرگذار باشن؟ نظراتتون رو در قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بذارین و اگه از این ویدیو خوشتون اومده لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید.